ما رسیدیم به پارکینگ. یا وسط جنگل برای خودشون صندلی و میزی و چیزی ساختن. این شیبو باید بریم بالا. افتادیم روی خط راسی که این ورش هم رودخونه است، این ورش هم رودخونه است که جنگل بکشه بچه. خیلی زیباست. تلاره که رسیدیم بهش. به شروع دریاش رسیدیم بعد از 3 ساعت پیمایش. الان از این راه باید بریم. آبشار خودشو نشونده. سلام علیکم، چطورین؟ ساعت 2:30 حرکت کردیم. الان یه 10 دقیقه مونده به 3. اینجا محمود آباده. داریم میریم به یه لوکیشن جدید خانوادگی. ببینیم پیداش میکنیم یا نه. البته ما هر جا میریم بعد از ما یه سری دوستان میرن بعد خانوادگی میشه. آره فعلا. 2000 years later. خب ما رسیدیم به پارکینگ. ساعت 5:15 صبح هست. یک سری دوستانم اینجا آتش ماتیش کردن و داریم پیمایش شروع میکنیم. الان تو این تاریکی معلوم نیستم. فرناد هم اونجاست. داریم میریم به سمت آبشار بتونیم برسیم. حدوداً 3-4 ساعت پیمایش داریم. 6:05 است. اینجا وسط جنگل برای خودشون صندلی و میزی و چیزی ساختن. تو مسیریم که 1 ساعت تو راهیم و این شیبو باید بریم بالا. کجا میری؟ این وری میریم. این وری به کجا میره؟ والا نمیدونیم، نرفتیم چه ببینیم. حالا بریم ببینیم چی میشه. افتادیم روی خط راسی که این ورش هم رودخونه است، این ورش هم رودخونه است که به رودخونه دید نداریم. درود بر شما. بعد همین خط راست داریم میریم داریم میگیریم و بله خیلی فضای خوبی ولی هوا خیلی گرم شده به شدت. یک نصیحت دارم برای آقای سپاهی. بله. اینقدر پسر نخواب. خوش کلسترول میگی چند دیگه؟ LDL، تریگلیسیرید، شکر. به اینا رو به من بگه. این هم شیب مسیر. البته تو دوربین نشون نمیده. شیب بسزایی داره. واقعا جنگل بکشه بچه. خیلی زیباست. دیگه نفس داره میباره. بعد جالبش اینجاست پایین هوا خنک‌تر بود، اینجا اصلا هوا گرم، باد گرم میزنه. داریم ارتفاع میگیریم. یه شیب چند صد متری رو مستقیم داریم میریم بالا. برای همین به نفس زدن افتادم و باید تو مصرف آبمون هم خیلی صرفه جویی کنیم چون تا خود آبشار هیچ آبی در دسترس نیست. من حال ادامه دادن ندارم صادقانه، یعنی به زور دارم بدم. اینجا دیگه فکر کنم رأسه دیگه. اینجا تلاره که رسیدیم بهش. آره اینجا خنک‌تره، اصلا باد میزنه. نگاه کن حرکت درخت‌ها رو. اینم طلوع خورشید کم کم داره طلوع میکنه. ساعت هم 6:46 است. خیلی کلبه قشنگ. 2000 years later. خب بالاخره به شروع دریاش رسیدیم بعد از 3 ساعت پیمایش. ساعت آخر پیمایش واقعا خیلی سخت شد.
و چالشی از رودخونه داشتیم میگذشتیم این سنگا داشتیم میومد و به همینطور داریم میریم. میبینید که فرناد داره میره اون آبشار میشه، معلوم هم نیست از اینجا. الان از این را باید بریم، نمیدونم چجوری. فرناد داره امتحان میکنه. یه چالش سخت آبشار خودشو نشونده، خیلی با عظمته و خوشگل. سلام دوباره. امروز اومدیم یه آبشار بسیار بلند و بک به نام آبشار قزان. خیلی زیباست، جاتون خالی، تو دوربینم جا نمیشه. فعلا